آموزش اصطلاحات رایج انگلیسی در قالب دیالوگ. اصطلاحات و لغات دیالوگ هایلایت شده‌اند. The first one is having a ball. have a ball معنی سرحال بودن، وقت خوب داشتن. The next one is splurge. splurge یعنی حسابی خرج کردن. The next one is broke. broke یعنی از لحاظ مالی در وضعیت خوبی قرار نداشتن، ورشکسته بودن. و اصطلاح بعدی pick up the tab به معنای این که پرداخت بل با شما باشه، یعنی حساب رو شما پرداخت کنید. The next one is loaded. loaded به معنای پولدار، ثروتمند. و کلمه بعدی ما treat. treat به معنای مهمان کردن کسی است. و اصطلاح این گودش هم به معنای این که هر کس خودش حسابش پرداخت کنه، یعنی دونگی حساب کردن. و اصطلاح آخری هم فریلود. فریلود به معنای این که مفتخوری، یعنی چیزی رو استفاده کنی که بقیه پولش رو پرداخت کرده باشن. Dialogue 1. Tina. I feel like having a ball. Let's splurge. I feel like having a ball به این معناست یعنی خیلی سر حالم. Let's splurge. بیا حسابی خرج کنیم. Barbara. Forget it. I'm broke. فراموشش کن. I'm broke. من وضع مالیم خوب نیست. Tina. Don't worry. نگران نباش. I'll pick up the tab. من حساب میکنم. I'm loaded today. امروز وضعم خیلی خوبه. I'll treat you. مهمون منی. Barbara. No, we'll go Dutch. نه، بیا دونگی حساب کنیم. I don't like to freeload. نمیخوام مفتخوری کنم.